مالدار میشین و از زمره مالدارهایی میشین که بعد مثال 4 تنگه را دیدن دیگر بنده بودن تا مخلوق بودن تا دیگر فراموش میکنی. دیگر ایادت میبرای که تو به خودت آفریدگار داشتی. دیگر به یادت نمیاد که آخی تا دیروز من همین پولهایی که ازی دارم همینا را من نداشتم، همینا از کجا آمدن؟ دیگر در این قدر برادر عزیز عقل نمیگیره، همین را اندیشه نمیکنی که آخر همین دادگی که حاضر آمد دست من را پر کرد ای کجا آمد؟ خدا میگه تؤتی الملک من تشاء و تنزع ملک ممن تشاء و تعز من تشاء و تذل من تشاء بیدک الخیر انک علی کل شیء قدیر. خدا میگه وقتی دیدین کسی را که مال دارد دانین که عطا کننده همون مال منم، من وی مالدار کردم. کسی را میبینین که مال داشت و مال ای دستش رفت، الله میگه بدانین که همون از دستش من گرفتم. خدا میگه وقتی دیدین یک آدم که بسیار احترام داره، بسیار عزت داره، بسیار مردم دوستش میداره، بدانین که همون احترام عزت من دادمش. خدا میبینه میگه یک کسی آبرو داشت، قدر داشت، قیمت داشت، لیکن همش ای دستش رفت، خار شد، بینام و نشان شد، شرمنده شد، بدانین که او را من کردم. بیدک الخیر، الله میگه همش در دست منه، من بر همه چیز قادرم. اما آدمی که اگر صاحب مال شد باید استاده و فکر کنه، بگه دیروز منم مال نداشتم، امروز خدا مرا مال داده، در این مالی دادگیش خدا یگان مقصد داره، ایرا مرا بیهوده نداده. پیامبر نازنین میگه ان الله یحب ان یرا اثر نعمتی علی عبدی. خدا میگه دوست میدارم که وقتی مالدارتان کنم، دوست میدارم که اثر نعمت ما در بندم ببینم. ببین خدا میگه دوست میدارم که وقتی تو را من مالدار کردم به طرف ما بگردی بگوی پروردگار مهربان چی ذات بزرگ تو، خدایا تو را سپاسگزاری میکنم که امروز مرا از زمره کسانی کردی که تا دیروز دست من گیرنده بود، امروز دست من تیانده شده است. پیامبر میگه الید العلیا خیر من ید السفلی، دست دهنده بهتر از دست گیرنده. خدای دست مرا امروز دهنده کرده، به سوی تو سپاسگزاری میکنم. الله میگه انامین من دوست میدارم که از بنده را که مالدار کردم انامین کلمه و سخنها را شنوم، نه اینکه مثال روزی دراز با این مالش فقط معصیت باشد، با این مالش فقط اسرافکاری باشد، با این مالش فقط تکبری باشد، با این مالش تماما تا دیروزه حتی همسایه و نزدیکایی که داشت همونها را دیگر نشناسه. با این مال برادر عزیز نه، این مال اگر دیندش الله هم باشه با الله گیرنده هم هست، گیرنده هم